محمد اقبال صدرالدین در هر یک کرده‌اش سود خود را می جوید و پروای سرنوشت دیگر انسانها را ندارد. او مومن برادر مومن گفته آنها را فریب می دهد، مبلغهایشان را می گیرد و همچون یک واعظ دین در این صورت برایش حرام بودن مال مؤمن را انکار می کند. چرا چنین است؟ او که پیوسته در سامانه و صحیفه های اینترنتی از باب مسلمانی وعظ می خواند، چرا خود به دزدیدن مال دیگر مسلمانان مشغول شده است؟ چرا او نسبت به همدینان خود چنین بیرحمی را روا می بیند؟ ریشه پاسخ را به این سوالها در ایام نورسی و نوجوانی محمد اقبال صدرالدین در شیوه زندگی خانوادگی و تعلیم و تربیه گرفته او جستن در کار است. بزرگان علم و ادب بیهوده نگفتند که تا مرد سخن نگفته باشد عیب و هنرش نهفته باشد. محمد اقبال صدرالدین در مکتب دانش کامل نگرفته است، زیرا پدرش او را مجبور می ساخت که به مکتب کمتر رفته بیشتر در نزد خودش و دیگر ملاهای توصیه دادهش سبق دینی گیرد. حقیقت علمی کیها اثبات کرده است که عملکرد هر یک شخصیت از خصلت و خوی خود او بیرون می آید، از تربیه‌ای که در خانواده گرفته است، از عنعنه‌هایی که برای این خانواده خاص بودند، از محیطی که شخص در آغوش آن به وایه رسیده است. متاسفانه محمد اقبال صدرالدین در حیات محض قربانی محیطی گشته است که پدرش و همدستان پدرش از تشکیلات تروریستی سابق حزب نهضت اسلامی به وجود آورده بودند. همه چیز در زندگی متوازن است. اگر شما وجدانتان را گم کردید، پس شما بیشرمی، بیشرفی و بیناموسی را پیدا نمودید. حکمت بزرگان. میگم که خیریه ها همه در دست پدر همه بود، در دست ملا قلندر. خیلی پسرش 12-13 ساله بود تخمینا. همون حالت ده ملا شریف گفتگی آدم میآوند برای تعلیم دینی که همین ملا شریف همین بچه ما را درس بده، تعلیم بده. بعد وقتی که در همونجا در پیش ملا شریف این محمد اقبال درس میخونه و تعلیم دینی میگیره، بعد این محمد اقبال قماندان ها پول میتن ملا شریف میگیرن 5-6 ماه قریب تا 1 ساله را تجاوز میکنن در همون خانه همون قماندان ها با دیگر قماندان های همون افغان. بعد از طرفی بگم که تاجیک ها و افغان ها همین چیز آوازه میکنن. بعضی قماندان های ما قماندان های تاجیکی چی میکنن؟ پیشنهاد میکنن که اجازه دید ما میریم با زوری میزنیم میگیریم بچه را. او چه حق داره که بچه را نمیته؟ من نه که از طرف راهبریت نهضت اجازه نمیشه که ما خودمون در طرف تاجیکستان جا نداریم. از اونجا مثال گیریم که با جنگ و با جنجال اومدگیم. امروز اگر ما خطی و جنجال سر کنیم این جنگ برای با جا نمیم. مسئول بود در صلیب سرخ برای تقسیمات و گرفتن و تقسیمات کردن همون بگیم که خیریه ها و کمک ها خیلی جمع کردگی پول داشت است. با ای طرفی راهبریت نهضت دستگیریش میکنن. بعد همو چند پول قطعی ای دست قماندان غلام همو بچه شخ محمد اقبال میخره. بعد که میخره و اوزه میشه که خیلی گپای دیگه طاقتی در همو بگیم که بین مهاجرین و در سمت شمال افغانستان در امیرآباد و در تخار استادن نمیکنه و نقشه میکشه که چیکار کنم که من از بین همین مردم کمتر دورتر باشم تا اینکه همین اوضاع و دروازه بین مردم بروه. بعد آنها مصلحت میکنن میگن در هرات مو نماینده فرض مثلا یعنی دفتری همین نهضت اسلامی را نداریم. در چند اطراف و گوشه های افغانستان و خارج از افغانستان داشتن نکی اونجا نداشتن. بعد میگن این ملا قلندر بسیار چی داره، یعنی تجربه داره، میتونه که در همون هرات هم یک دفتر بکشه و برای کمکایی که برای نهضت در کاره از او صلیب سرخ هم با زیادتر این فایده بیاره. بعد چند خودش داشته با یاردمش میکنن از طرف نهضت برای اوجا
اجاره بگی یگان اتاق خوب و همین دفتر نهضت بکشه. بعد این بچهش میگیره قطعی خودش دیگر نمیمونه اینجا که آموخته با دیگه اوغنوی که اگون کس دیگه بابای اخلاقی بعد ایرا چی نکنه گفته. بعد میگیره محمد اقبال میره و امو چی انا هرات. بعد در هرات چند وقت زندگی میکنن با این بچه را با گفته امو مردم که میگریخت است، پدر اطاعت نمیکرد است، میرفت از هر سو با همو موقع ها و جایی را که همین خیلی اخلاق های بد در اوجا انجام میشه همونجا را میافت است، میرفت است، همین کارا را با انجام دادنی میشه و انجام میته. پدرش بعد عذابش میته. زیرا هر یک گریزه قصه نکاح محمد اقبال را با قماندان غلام می دانست. خرد و کلان، زن و مرد هم در بین گریزگان و هم ساکنان افغانستان در این باره می گفتند و ملا قلندر و پسرش محمد اقبال را با انگشت نشان می دادند و او روز اهل عائله‌اش را گرفته به هرات می گریزد. ولی آیا می توان از بی‌شرفی فرار کرد؟ محمد اقبال نورس اساسی ترین مقدسات مردی را از دست داده بود، ناموس را. اصلا درست است که گناهکاری اساسی در این بی‌ناموسی و بی‌ننگی و فاجعه به سر محمد اقبال آمده پدرش و سرکردگان تشکیلات تروریستی نهضت اسلامی بودند که جنگ خانمانسوز را بر سر مردم تاجیک کشیدند. محمد اقبال در قطار دیگران یک قربانی جنگ تحمیلی نهضت تروریستی و خواجگان بیرونش بود و هست. محمد اقبال 12-13 ساله بچه او قدر در این باره ما را گناهکار کردن نمیتونیم. اساساً گناهکار پدرش نهضت اسلامی ای. وقتی که پدرش همی نهضت اسلامی را ساختن و ساختیم و مردم در همین چیز که آوردیم، خیلی عاقبت جنگ خونریزی و جنگ خونین در تاجیکستان وقتی برپا کرد نهضت اسلامی، عاقبتش به همین کارا بعد یعنی ثمره‌اش و نتیجهش همین کارا شد. یعنی همین بد اخلاقی محمد اقبال خب با نرکوبیزنس گرفتار شدن بعضی دیگرها، نرکمان شدن بعضی دیگرها، تجاوز شدن بعضی زنها و دخترهای تاجیک در افغانستان به چشم می رسید. همه سببش همین نهضت اسلامی است. هیچ یگان چیز دیگر نداره. نهضت اسلامی یک نهضت است که تمام مردم همه جهت ضرر داد. از جهت دین هم، از جهت اخلاق هم، از جهت انسانیگری هم، از جهت وطنداری هم، همه جهت. بعد وقتی که از پدرش که دواش نمی‌آورد و بسیار عذاب می‌ده پدره در هرات، محمد اقبال بعد فرار میکنه، از دست پدرش میره و پاکستان چند وقت در معهد ابو حنیفه تحصیل میکنه. بعد اوجا با لاهور میره و همین اخلاق و کارهای بد که در اوجا دوام میده، باز میبینه که شرمندگی زیاد شده ایستاده است. با یون نگاه نکرده اوجا بعد به طرف امارات متحده به طرف دبی فرار میکنه. با اهل عائله‌اش به هرات کوچ بست. یعنی خواست از نظر جامعه و مردم خودی آبرو ریخته و پسر ناموس باخته‌اش را پنهان کند. ولی کجا میتوان از خود گریخت؟ هر دفعه محمد اقبال را دیدن آتش شرم و خجالت سراپای وجودش را میسوخت، خاکستر میکرد. پزم این شب و روز از خانه غیب زدنهای محمد اقبال احوال او را خرابتر میساخت، زیرا یقین میدانست که پسرش باز پی جستن ملهم دردی بی دوایش رفته است. ملا قلندر دیگر صبر و تحمل را از دست داده بود و روی راست بد اخلاقی های محمد اقبال را روبرویش می گفت. او را در تمام شرمندگی های خود در بین جامعه گناهکار می کرد. او اندیشه نمی کرد و اعتراف کردنی نبود که محض خودش
و دیگر سرکردگان تشکیلات تروریستی سابق حزب نهضت اسلامی این روزهای پر از تحقیر، حقارت و حماقت، بی‌ناموسی و بدبختی را به سر محمد اقبال و ده ها نفر جوانان مثل او آوردند. طور روند حادثه های بعدی نشان دادند محمد اقبال پدرش را نبخشید.